اومدم فیلم پروداکتی برای پیشکار کردم به سپور هم خیلی زمینه تا به سپور بیو کورسار کردم من رفتم سپوریدم همه کور کردم تموم کردم اومدم کور کردم 2 روز کور کردم خپیدم همه چی فرق بدم خیلی چک سپوریدگی بدم و اگزم سپوریدگی بدم کاغذ همش بود همش نشون بودم گوش نکردم در همونجا بودم مورا مجبوری همه رو امضا کرد گفتن رو چی نکردم من امضا نکردم 3 کس امضا نکرد با ایسرکه کاغذ رو تیار کردم با تقرشات با این خیلی ایسرکه بود امضا مونده رفتیم سود رو آورد کسی را چی در نیسته و من گفتم که ما همون هست گفتم اینه چی نیست که این سو مونده کذات نکنیم سودا گفت که چی پرابلم گفتم اینه چی سپردم اینه پشت پاس بوده زدگی اینه یک زمین همش پروستا گفتم بازی نگرفتیم گفتم ما انگار سپردیم پالوشار نکردیم او سپردیم پشتیم داد پالوشار نکردیم گفتم میگه من فرق ندارم من گفتم پلیو را کرد میکنم میگه اوشا ختم میدونه نه سپردم شما در جای کار گفتن؟ من باید بیرون میشید شما گفت نبود در جای کاری همتون در جای کار گفتن همتون مداره نه که ایدرینی کار نه من هم پیش از میاد دروسی ها نمی دادم من رجیستراسی ندارم یکی درانه هم شوکوی چی که خودم من بیروسی کاری که نخریدم سو جوی کار هم جوی بچه کار نه اونجا نخریدم رجیستراسی هم چهست نه خرید درازی خرید سو پیش از کار رفتم ممکنه سو نیم زیادتر کدام طرف این کار علام‌آور است؟ نه علام‌آور شما چی تاثیر می‌رسوند که در از اتن دوره علام‌آور برای شما چی سوتر علام‌آور است برای بودن شما چون اگر نداشته باشم مثلا خواهم مثلا دکمنتی خواهم مثلا فکر نمی‌خواد این علام‌آور است دیم علام‌آور است که این بیچاره هم اومد و هم پاتین سپورید و هم انتظار بود هم پول سپورید پاتینی با پاتین سپورید پول سپورید این هم علام‌آور الان تا ماه دکابر سپوردیم از این تماما علام‌آور برای چی است که بیچاره با پول سمالات کردیت گرفتم میگه از توریست اما خیلی است نه کردیت از بانک میگیرید بانک توریست با سومه تلفنی فهمیدن که شما گرفته شما ما می‌خولاده از وطن پول قرض کنید از همسایه پول کنیم گویی سوالی مدت ما فروختیم خستم بودیم بعد حالت که ما گم کرد ادب زن حالت ما میگه که ما دکمن داریم صرف کنید پاتروتوی دکور همه کاته سال هم خیلی ترسیت سال زکم است ما کار کردیم چور مشکلش ما نداریم بپیچیم و همه این طول دوای دکور داریم پاتین هر مومس بریم چور دار تگیستاس دامجوی خوامون باز کن من تمام همین سامونه‌ها سایت رو تماشا میکنم شبانه در وقتی بیکاری خود گولوس میگرانت دیگر رو شوایه است حالی همین مسئله رو شما در چی میبینید؟ بسیار هست که یک اکسپر میگن شما نادرست هست میگرانت ها میگن سوادی توفی ندارن دیگر شما در چی میبینید همین نمیبینید شو که همین میلت سرپناه ندارد همین شما نمیبینید که همین میلت خودش متحد نیست همین به نظر نمیگیرید وقتی که 4 نفر 5 نفر 10 نفر پسر بچه رو برد در محکم کردن مولادشون پولی کاری نمیتونن اون کارخانه بر آمدن واجب نیست نماینده حکومت هم که نمی‌آمد نماینده جامعه باید بیاد دیاسپوراش بیاد همین دیاسپورا باید شده که در همه حالت بیاد چی لازمه برای همین دیاسپورا این همیشه حکومت تاجیکستان بانون دولت تاجیکستان اگر اندوز مست برای همین حکومت وجود دارد از انداز شما معلمان را پول میتن دکترها را پول میتن از انداز شما آرمی را پول میتن از انداز شما میگیرن همین را همین نمیشه در روسیه خودتون کنید برای زنده موندن خودتون نوترسونه شید بندی خود صحبت کنید من در این باره یکم بار قبل از اسلام ولی پسر بچه رو میگن که 5000 اشتراک میسپرید این پسر بچه بود اگر در مدت 10 روز با این کاغذ برآمده نرود در حالتی قسمی بالایی مراجعه نکردن یعنی میبرن بس کسپرون میپرتن در آنجا زیاده از 2 ماه دیگر میشینن چگونه که ما اون شخص نزدیک ما وفات میکند 2 روز گیره ناله بکنیم بعد فراموش میکنیم این همون شبانه شما فراموش میکنیم در همون کسپرون خوب است اینا فراموش میکنند انا این حالاتو ما را مجبور میسازد که در قسمی ویدیویی با شما صحبت کنیم اگر ملت تاجیک
این آمده است 20 سال پیش و آمدن میگیرد. راهی هست که من در اونجا پول کار میکنم زندگی، لیکن چخیل حقوق خود را محافظت کنم نمیخواد که گوش کند. شخصانی که در بالای شما میخوان که یک پند و نصیحت به شما کسی نیست بودید. همین نشده ایستاده است. اگر از 10,000 تاجیکی در مسکو 100 روبلی سپارن در یک ماه حساب کنید چقدر پول میشه. همون وقتی که شما رو محکم کردن 6 نفر ادوکات، 2 تا ویدیو کامera، نماینده ژورنالیست‌ها برآمده رفتن و در حیرت میمونن. و در حیرت میمونن که ملت زنده بود. او به این نمیشود. شما رو مجبور کنن میبرایتون رفتن 4200 روبل هر ماه پاتین میسپارید. همون رو دریافت میکنید. 100 روبل یافتن نمیتونید که سپارید که اکا ما همینجا اینم کارخونه ماده 50 نفر آدم است. 100 روبل است، 50 روبل است، 200 روبل است، 1000 سوم. همین آینده به همین وقتی که پولی ما را ندادن بر وقت تحت نظارت گرفت ما کار کرده است. میگه ما رو بردم دیپارتمان پریود شد. همین ما گفته ایستاده نشیده ایستاده است. چی باید کرد؟ گردنتون. چی باید کرد که من میرم بازارها ساختمان‌ها هستن هزاران توجیکا پارت افتاد. میگم میگه نبیو در کار نیست ما دولی نمیتونم نبیو میگم. اوز میگه از اینجا روبر این کارخانه ما رو میگیره پیش میکنن ما شبونه که جمعه خوب بکنیم. و روبر کارخانه بعد 2 ساعت با سری تو کارمندان پلیس میبره تو خوی پیش میکنه. این میگه وقت واز نامور تو از شما اومدید میگه نسبت آینده ما نسبت این روزه کاری ما گاز صحبت رسیم این ما قدر درست نمیافته. ما فقط میدونیم که فقط روبر اگر تا وقت پلیس ما ور نبانده شد ما در همینجا بی نان و بی آب و دیگر راه زندگی میکنیم نزدیک نشدیم. اینا رو سود دیدن بردن زیر سود برادر گاف زد من خوازوی ما ناس نیوام میپرن کات کشی تا رو خدید همین خوازو همشه روزی بعد نظر میگذارن ولی ما اصلا دیگه راست نمیشن البته کار میکنن پاگوبا بودا سپورید на поле патент според, на регистрация продление книг. تا وقتی که هستین از اینجا رفتنتون همین قابضه که سپوریدن بعد سوتی همین نقطه که حد پیشت بزنه شده میکنن همون قطب داره. اونا شما را خواستن 5000 اشتراک کنن. انا اینا 5000 خواستن اشتراک کردن ده این 6 ماه دراز میکشد این قابضه که با قسمی بالایی میرود. اونا بای دادن باختن هر ماه شما 4200 میسپارید هر ماه 2000 میسپارید رجیستراسیون این 7000 بود کردین 6 ماه کردین 7 با 42000 دولت روسیه بای داد با شما در اینقدر میسپارید باختن گرفت قابضه حال میکنن یاردمتون میکنن رفتن میتونید متحد شید متحد باشید من میدونم که دلیل شما چه علامه است که رفتن به تاجیکستان دیگه برگشتن نمیشه اینا ممکن که عاقبت در تاجیکستان ما چیکار میکنیم با کجا میریم سرمون در کجا زدیم آینده تاجیکستان چی میشود بفکرتون فکر من هیچ اصلا نمیتونم بخوام یعنی 3-4 سال میرم مکتب بود کنم 3-4 سال میام مسکو میرم پاتین میکنم 3-4 پاتین دارم نفر چک سپردگی دارم امروز خبر داده که زیاده 130 نفر تاجیکستانی در استراخان از پویدو فرآورده شد حتی در حالت سفر رفتن اول که اون طرف از این طرف ما در همون صحرا پرتوفته شدن حتی در بینشون مایوبان هستند دخترها هستند زنها هستند اما دولت تاجیکستان باید صدا برآورد باید 10 سال پیش ما جای کاری برای شما میافتیم اگر برای ما روز خنده آور شده است ما را اعضای گورا کردگان در روسیه میشنن گام میزنن چیز متعهد شدید این همه ویدیو هست گام میزنن چیزی گفته اون کار کنیتون چیز بگم پاتین 15 وقت شما در تاجیکستان پاتین وقتی کردگان همه با 20 پاتین طور میشه رفته گیرید پاتنت گیرید در حالت چک نسپاریتون چک نسپارید برای چی برای کی سود حالت سود رفتی سود اینه برادری ما پاتین دارد این برادری ما پاسپورت زیباترین دنیا را دارد پاسپورت زیباترین دنیا پاسپورت تاجیکستان است اگر این پاسپورت دیگه ملت می داشتن این پاسپورت تاجیکستان با فکر میام کس ما رو معنی میکنه بلکه ملتش کی نشده است کرغیز همین بدبختی اینجا توجیه نشده است همین نوشته گرفته کردم لیکن همین توجیه گفته میدونه که همین نشانه داشته است
از روی همین مورد نقض نمیبینم. بزرگترین میلاد در دنیا توجیک است، میدونید؟ وقتی که بزرگترین شخص در دنیا که میلاد در دنیا توجیک است، تمام میلادهایی که خود بزرگ نیستن ما را با شاطر میزنن. برای که ما تربیت خوب یافتگیم. ما با کلانسولو هستن مهربونی داریم، با کودکان مهربونی داریم. رجیستراسی داره بالا داریم. همه چی داره. حتی کپی فوتبالی میده گرشه. این است قدر توجیه. شما یاشین، میکنم تا کلانسولم سیگار میزنم، بشینین قطعی معلومه صحبت میکنین، ما باید برادر ما صحبت میکنین. ببینید، قاضی هم جمع میکنه، تیار میکنه، بخش میمونه، کپی میکنه، تیار میکنه، 3 نفر 4 نفر دکات. اگه دو شایعات میکنن بعد لگت برده میسپریم پیچه نمیشون میزنن گشت میگه. مرا. شما پیچ من بیزه.